سلام رفقا، رو به راهی دگرندوش هستم و به ویدیو 20 نکته آموزشی قبل خرید کامپیوتر خوش اومدی. توی این ویدیو میخوام راجع به یه سری نکته که قبل از خرید کامپیوتر ضروریه باهاتون صحبت کنم. پس حتما این ویدیو رو تا آخر نگاه کنید. بزن بریم. بوم. نکته اول، اگه میخواین قطعاتتون آنلاین سفارش بدید، حتما تمام سایت ها رو واسه این کار بگردید، سرچ کنید کامل و بهترین قیمت رو به دست بیارین، چون اینطوری میتونین کلی پول واسه قطعات دیگه ذخیره کنید. نکته دوم، گرونترین قطعه کامپیوتر شما کارت گرافیک شماست نسبت به کاری که انتظار دارید کامپیوتر براتون انجام بده. پس خرید کارت گرافیک رو تو اولویت خودتون قرار بدید. شما برای جمع کردن یک کامپیوتر به 8 قطعه اصلی نیاز دارید: CPU، مادربرد، رم، کارت گرافیک، هارد دیسک درایو، SSD، پاور سوپلای و کیس که SSD رو شدیداً توصیه میکنم. شدیداً خیلی زیاد، یعنی حتما بخر. قطعات رو بر اساس بودجه خودتون فیلتر کنید و اگر گیمر هستید یا استریمر هستید 30 یا 40% از بودجه خودتون رو صرف کارت گرافیک کنید، یعنی به کارت گرافیک اختصاص بدید. دنبال مشخصاتی باشید که مختص کار شما هستن. مثلا اگه گیمر هستید کارت گرافیکی رو انتخاب کنید که قدرت پردازشی بالاتری داره، یا اگر دنبال تدوین با پریمیر هستید CPU بهتری انتخاب کنید. نکته 6، حتما به سوکت مادربرد و CPU توجه کنید و CPU تون رو مناسب با سوکت مادربردتون بخرید. نکته 7، AMD گزینه مقرون به صرفه تریه، پس اگر گیمر هستید یا استریمر هستید حتما به سراغ AMD برید که خوب شگفت زدتون میکنه. نکته 8، قابلیت سازگاری مادربرد با قطعاتتون رو چک کنید. حتما بررسی کنید که توی مشخصات مادربردتون ذکر شده باشه که این قطعاتی که دارین میخرید باهاش سازگاری داره. 9، به دوال چنل یا کواد چنل بودن مادربردتون حتما توجه کنید و محل قرارگیریشو که توی منوال مادربرد نوشته بررسی کنید و استاتای رمتون رو جای درست قرار بدید. نکته 10، باس یا فرکانسی رم. تعداد کمی از برنامه‌ها هستن که به فرکانسی بالای رم نیاز دارن، پس شما علنا متوجه تفاوت 2066 مگاهرتز با 3200 مگاهرتز در فرکانسی رم نمیشید و علنا بودجهتون رو ریختین دور. نکته 11، آخرین قطعه‌ای که باید بخرین کیسه، پس زیاد وسواس به خرج ندین. اگه بودجهتون کمه روی کیس زیاد تمرکز نکنید و به حداقل راضی باشید. توی خرید قطعات کامپیوتر گول تبلیغات نخورید. مثلا توی خرید پاور مدل 80 پلاس گولد تنها 2-3% تفاوت کارکرد با مدل 80 پلاس پلاتینیوم داره، پس حتما هوشیارانه خرید کنید. 13، قطعه‌ای که بیشترین مصرف رو از پاور داره کارت گرافیک هستش، پس حتما متناسب با کارت گرافیکتون پاور سوپلایتون رو انتخاب کنید. نکته 14، SSD حتما بخرید، چون SSD ها با بالا بردن عملکرد سیستم باعث افزایش طول و عملکرد هارد دیسک درایواتون هم میشن، پس حتما SSD بخرید. نکته 15، SSD ها واسه لپتاپ مثل معجزه میمونن و سرعت ها رو خیلی بالا میبرن. خیلی مواظب باشین، بس حتما واسه لپتاپ SSD بخرید. خب مثل اینکه میگن نکته 16، حتما خروجی‌های کارت گرافیکیتون رو قبل خرید چک کنید، چون بعداً اگه خواستین مانیتور اضافه کنید قاعدتاً مثل من مجبور نباشین 1000 تا تبدیل بخرید. نکته 17، حتما خمیر سیلیکون رو جدی بگیرید. تأثیری که خمیر سیلیکون داره خود فن روی CPU نداره. حتما خمیر سیلیکون استفاده کنید هر 6 ماه یه بار. اگر دنبال آپگرید کردن قطعات خودتون هستید و میخواین قطعات نسل بعدی رو بخرید، حتما سازگاری مادربردتون رو واسه این کار چک کنید و مادربردی بخرید که از قطعات نسل بعدی هم پشتیبانی بکنه. نکته 19، داریم به آخرش نزدیک میشیم. اگر فن اضافه خریدید یا فنهای کیستون رو چک نکردید، حتما این کار رو بکنید و در جهت درست ببندید، چون که تهویه مناسب هوا درون کیستون صورت بگیره و قطعاتتون افزایش دما نداشته باشن که افزایش دما 100% باعث افزایش عملکرد قطعتون میشه و عمر قطعه رو کوتاه میکنه. نکته 20، حتما منو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید، چون قراره آموزش بعدی آموزش بستن سیستم باشه. مطمئن شید که منو سابسکرایب کرده باشید. آموزش بعدی زود میذارم. موضوع خودتون باشین تا ویدیو بعدی. بدرود.